سلام بیننده های عزیز و چینل یوتیوب من خوش آمدین. امروز میخوایم یک کباب خوشمزه مرغ آماده بسازیم. مواد لازمش در قدم اول مرغ ما خرد ریزه میکنیم و یک قاشق چایخوری مرچ سیاه، یک قاشق چایخوری نمک علاوه میکنیم، نیم قاشق هم زردچوبه و یک قاشق هم زیره و یک قاشق تخم گسنیش میندازیم و حال هم یک قاشق چایخوری کاری پودر بهش اضافه میکنیم و حال روغن 2 قاشق نانخوری اضافه میکنیم. یک قاشق نانخوری سیر و زردچوبه را از میکسر میکشیم و در بالای مواد که جور کردیم میندازیم و یک دانه لیمو را بعدش میگیریم، آبش را میکشیم و در بالای امی مواد که جور کردیم ای آب میندازیم و حال خوب سعی مخلوطش میکنیم که تمام امی موادای ما با هم دیگه میکس شوه و مواد به خود بگیره، مزی مرغ تغییر بده تا که خوشمزه شوه و حال خوب سعی میکسش میکنیم. وقتی که میکس کردن ما از این مرغ خلاص شد، ما میگیریم مرغ به 2 ساعت میگذاریم تا که خوب سعی مواد ما اخته شوه و حال یک دانه دلمه سبز، 2 دانه دلمه سرخ و یک دانه دلمه زرد با هم دیگه خرد چارکنج ریزه میکنیم. وقتی که این ریزه شد و حال هم از این رومیای خرد یا مینی همی رومی که هست میگیریم و حال امی چوبایی که بر کباب آماده ساختیم میکشیم از پلاستیک و مرغ در داخل از همی سیخ کباب داخل میکنیم و از پشتش طبق دلخواه میتونین که رومی استفاده بکنین، میتونین پیاز خرد ریزه کنین، میتونین از دولمه استفاده بکنین، هرچی که شما دوست دارین نظر به خواست ذوق دلتان. میتونین مواد را خرد ریزه بکنین و یک تا بعد از گوشت شما در داخل همی سیخ کباب آماده بسازین. ما اول گوشت ماندم، بعدش هم یک دانه دلمه را ماندم در بینش و بعد از سیلا ما یک دانه رومی را در بینشان داخل کردم و از پشتش هم دوباره گوشت و دلمه را میمانم و به می شکل تمام امی چوب یا امو سیخ کبابی که داریم امی قسم جور میکنیم و وقتی که همگی مواد ما تمام شد و سیخ های کباب آماده ساختیم، مقصد دوستای عزیز وقتی که همی کباب خود داخل سیخ میکنیم اکثر حوصله به کار است، چون دانه دانه هر قسمتی که امی گوشت هست خرد کردیم باید داخل امی چوب کباب خود بکنیم و بسیار حوصله مندی، چون بسیار وقت زیاد میگیره دانه دانه داخل چوبا بسازیم. حال بعد از که ما امی موادی که جور کردیم داخل چوبای کباب که کردیم خلاصش میکنیم مکمل و حال از ما کاملا آماده شد، آماده سرخ کردن و حال خود تابه را میمانیم یا اما اوون که داغ شوه و بالاش هم امی کرایی که داریم میمانیم. ما به اندازه 1 قاشق نانخوری مسکه علاوه میکنم و بعدش هم روغن اضافه میکنم. بعد از اینکه روغن داغ شد موادی که جور کردیم داخل همی خود کرایی خود سرخ میکنیم
میتونین روغن زیاد بندازین. اما در دور اول روغن کم انداختم و در دور دومش روغن زیاد انداختم تا که خوب سعید در بین روغن پخته شود. و حال هم دور میتیم که مرغ ما یا همی کبابی که آماده میسازیم نسوزه. دوستا بسیار زیاد سرخش نمی کنیم به خاطر از اینکه چون باز خشک میشه، از این خاطر یک کمی براون یا رنگ همو رنگ براون بر خودش گرفت ما میکشیمش از داخل روغن و در بالایش یک مواد کباب یا همون مساله کباب که هسته ما ایر از دکان افغانی گرفتیم. میتونین از این استفاده بکنین، در بالایش واقعا مزه‌دار میایه و شما میتونین یک بار در خانه امتحان بکنین. بسیار زیاد خوشمزه هست و بعد از اینکه آماده ساختین حتما برای من کامنت بتن.